azaldı bu geohalet ve de genel dördüğüne. Si hecve yasmen diyor. Ancak sevgi azizim. İslam var. Hatta Allah yok borsi bile yaptan yok. İki kısım ben aziz. Şu an Eçimde var paytan, kolumda var. Ve tuyrası asla. Aileden mi söyler? Aileden mi söyler? Daha öyle aileden mi? Daha da Nariman, 8 ayın azizim, Yarda Hanım'ı Ecel rızatı menera, Cehriçi ötü rızatı menera, hem haberimiz gibi yok, doğru خالص لا لا بعدين حتى خود عمري تبوسوا خود عمري أجل من بعدكم مزيدان خود عمري خالص الخليل هیچ وقت برای میزنی رضاعت عمري خالص الدقة خالص الدقة حتما رضاعت لاش بجو نيدو تو برای میزنی أنا أنظر أزيدون أزمزيدون حالا إقاد بدو بي أساس تجهيزة دعا قرار الدار وإذا بعد وزينا خالص الدقة نجران رو بجویه نکن نیه رزه دامون رضاعت حتما باقا اون بیجز کاسون از این تشکیل بره یه همه این سرد در بره به امام خانم رشد آرزو الرجل أمر تأرزو دست کنی سانا خبر تأرزو دست کنی تاج مرگ خواهد قصد قایب تاج مرگ آی باید مججمه کار باید لاله خانم مومن زنده ایم عزیزم مومن زنده ایم اول خدای بلنده مواظب بلدم خالص الدقة اصلا اسم ما تخون مواظب الوقت هیچ وقت نیرو تو برای میزنی تو خود همین زمان خونه راسی خونه ایتنه لاله خانم خونه بیچس کاری سایخ دیگه بزار خالص الدقة ما سایخ منکی تلاش منکی تاوه میزنی لاله خانم با ایتی کامل
چند روز پیش اومدی هر دقیقه هر ثانیه میتیمو فیلم ویدیو میگه هر چی که بهت گفتن داریم دفترچه نوشت نشون تو پیش چیز کاری لالی کسی گم خانم یه لحظه سکت برای نوعید نشستن عزیز خواهش دیگه نام زندگی رو برده زندگی ما برده دیگه خواهش دیگه یه تا زندگی یاد از خونه برو ایخوام به تمام از عرش که خود مادر نیفتی تمام ستایش اگه به تابو کنی برای تمام مجید آن خبره کلو تمام ستایش کنی خبره کلو تمام ستایش کنی ستایش کنی باید من احتمام مجید ستایش مدینه ماما نه به ستایش بگو ممنون دست تو در نکن و مدینه بگو مادرم سلام تو رسون مواظب یاسمن بود خیلی این چند وقت یکی خیلی مدینه که مچی یه شاچی ماما بگی صدیقه گو سلام جان من بشو برسون عزیزم یاسمن بشو من عیاش رو تا برسون ماما سلام منه و مدینه برسونی باشه زینب علوس من عزیز باش خوب عزیز ما کودت ایمان خوشبخت نظام تو الان خدای بردم آخر باش زینب فقط یه باره یه روزایت پس بگیم مثلا طبعی مادر که من میفهمی ما دوش از دیروز تا حالا داریم بسری سکو خواه ما رسالت صدیقه همه کار شکنیم درست شکنیم ابوال فرزه و بگی روزایت بری تا سری پرونده کلن بحث ما بود خاله صدیقه خواه در بوده بره زندون آقا مو الان سنه دوست بمجی مو روشی بگید بعد رضایت نیام که پروندهش بسته بود بگی خب یه علاوه سند رو بیرون اون سند هم باید آزاد کنی دونی این در روز بیشتری در بیرون واسه باید در روز برسیم زندگی هر روزایت هدی ابوال فرزه درمو بگی روزایت هدی یعنی اسم این طرف بیام واسه چله دو سیکون لالا خانم برای بیرون چه سامت اشکال و لالا اسم خانم حرف ده تا بفهم ابوال فرزه مادر برو. کلمه نیسته مادر درست مادر به 3 سالم رو بگو که 3 درصد کار خطرناکی ابوال فرزه حقش بیو حقش نش بی الان هم صدیقه زینب چه بری کی حقشه خاله صدیقه همه جای مورد روزایت میدی تا سری پرونده اینو بحث زندگی که خراب چیتونه اوام زندگیش تو زنده بودم خراب شدی که اصلا سالا که من پول بریدم زنده با ابوال فرزه خراب شده رمانی برای بیرون یه خود زندگی خراب شد چه زنده ما خراب شد خب برای بیرون سیکون ما بخیم رضایت بریم تی یه موره اینه داخل زندگی ما بخیم رضایت بریم خمون ابوال رضایت فرزه شوهر میری بیان داخل زندگی شورت تو شوهر میری ابو تو بیان داخل زندگی ابو اخلاق بره ابوال فرزه یه اطلاقی دی و یه روزایت رضایت ایما رضایت بازونی نیم نه بخوام خم دلم بخوام رضایت چه صفر ای گوز میخواد ببره بیرون حالی در ساحل باطن آرزی بره بیرون لالا عزیزم بیش که بنایو لالا دویتون زینب من ابو فرزه این سیاستش نقشش یعنی لالا پرچو به واده نقشش چیه؟ ببرید بعد راستی تو 3 سالم رو باید کردی؟ نه زینب هم بردی کمی کار واسه انجام بدی زینب بود زایتونه نشون بده اعصابم خرابی بو اخشون اعصابت خرابی
دوی دای دوی تام داشی نام چیده زینب من به هیچ معذرت وجه. می‌خوام. معذرت می‌خوام. صحبت نکن فکر صحبت نکن زن تیتر باش زن بابا نکن. فرد شوهر می‌دی این این حرفت چه یه روانیه این زنی بود زینب یا با یه روانی داستان حکیمه و ترس چی نیاسونی اینو درس به بخونه ترس چی؟ به ترس تل روانی به ترس اون روانی درمونی سیکا واسه بخیر چنو رفت ادامه بری نه رضایت میخوام نمی‌دی. خلاصه بیا واسه ولاله گیاه هیچ وقت حق نه حرف زینب تو مشناستی نقل تو سیاست داری به سیاست خود نقشه خود غلاله گوبرد تاج ابوالفضل دوست و چیز زندهش خراب نیست زندهش خراب نکنی آسون. بخاطر تو تو زنده ای من خراب به کردی خاطر پولی میگه نیخواستم چی نیخواستم نخواستی؟ نیخواستم بابا فرد صورت می‌کنی حرفت چی داری؟ میخوای چیزی کنی؟ میخوای چیزی کنی؟ دیگه از این خونه برام بیرون بری لاله مزه لاله گروه سیکا صدیقا خوشات هر دوتون روانی حرف زینب مزه هر دوتون روانی وشگاه اصلا وشگاه می وشگاه حرف تو زینب رفتی مزه تو رفتی صدیقا. قیامت خیلی دوست داری بابا فرد اون طرف وقت به باشی خاطر با صدیقه بازمون رو کار باشه صدیقا. به خاطر خاله صدیقه کارش نیم آقا مو آه. رضوانی بابا فرد یه همه بازمون رو باشه باشی تو دوباره تنظار در رو نظاره زینب سیکا به کاری و زینب نرارم به تاسیب صحبت کنم من معذرت تی خام من اعصابم دیونه و بیبی به خاطر بچم دست هر کاری زنم بچم و زندان خاطر بی به تحت لاله بچه میده به زندان به بی خاطر پول بیدی خلاله اینه به بابا زندان بی فردا برای میتونم بزن دور دور یه لعب کسی زینب تا ببین آخه بابا فردا تعریف میتونم بزن دور دور مادر بزن دور دور اما فهم اگر فهمیستی چی رو دوست داری؟ اگه دوست داشته بود به خاطر تو رضایت میدی تنی من زد نه من زنده زینب من دوست داره ولی تی کار بری هشیردی میگم برای برای بیرون بابا فردا میتونم بزن دور آزاد شدم یه نبویی تا لما یه لقاتی تو یه بار نه زینب به خاطر برکوری تو یوم من زیان یک کلمه آزاد شد خاطر بکاری تو شوهر چسی من آشکار یک ماده ما شوهر من پس سیزه رفتی لقاتیش سیزه آزاد اشته چه تنی درد رندش رو همش به خاطر شاید تابی حقیقت میزیه همین تو باید زانی رو خواهی ما برای بیرون روانی دیگو روانی فیچ کن کار بری آکدی داده خانمه و یه دفعه ده به زینب باید تقدیم نکن بابا فرشته صد دفعه ایدم یه دفعه یه تقدیم بابا فرشته کاریه من این ما اصلا این خونه نیاسیم نه رضایت دیدم نه هیچی با هم رای داخل بابا امون فرشته شاهد هیچ وقت قبل زنی بود میفهمید؟ زینب شاهد بره بودن مزیرم. با تو زینب تو شاهدی برا تو سیکون. تا الان بابا فرشته نوری مادره سیکون ما دارم نیاسیم بریزه نه رضایت دیدم چون که الان داری با دست یه انزوی با ما عجیب است. زینب هم راستی گو تو دوری با نقشه باید ما رای بری دیگه با نقشه با رضایت اینو به ما بسونی تا اگه ابوالفضل سیکون نه رضایت دیدم از این خونه میرم بیرون چی؟ من با تو بابا فرشته شاهد نیست زنی به اسم تو نه مریه چه؟ ملیه به چند ملیه 500 میلیون این باید لاقش بازی کنه شکاچه ایمان باب شکار این روانه که شما ایمان ایمان فقط 30 میلیتی چه میلیت دست به دست و یه لجبه خونه پرت تیور میلیون حالا بینید حرفون گوش کن و حرف اینم گوش که دام عباد پرزو عباد یه همش سیاستشه یه نبینی یه تمنه مزه صدیقه او صدیقه ابا فواز سیکو ابا فردا میتونم زنده بابا میرم زنده به ذهنم شد الان پا مچیزش کسه بخاطر با لاله حرف به زینب میزنی الان اگر چون رضایتی خیلی یه با ما خوبی صحبتی کنی ده کاری کنی که ده تا آخر عمرت با ما خوب بود ایما تا آخر عمرمون داخلی خونه زندگی کنی ما جای نمیبریم ازاره کنیم خاله صدیقه با خوبیه با این لحظه صحبت آقای ما چطور ابوالفضل خوبیه زیاد به این مدی لم تو خود لم یه لحظه
ایخی با دست یو حرف ما بزنی بگی خب با دست بایگم اگر ایخی با دست یه حرف ما بزنی بگی خب حرف زینب بزنی هی توهین از زینب کنی حرف بد زینب بزنی ایما از این خونه ری به خاطر این روانی پامیش کس اعلام دعوا بیریم همه خطبینه چیزای زنده خراب چی گمو زنده ایمان خراب چی لا صدیقه اگر ایخی با دستی بری تا ما از این خونه بری دایتیو ابول فرض بس 500 میلیون میلیه 500 میلیون میلیه ایران کاری که نام سر سگ زیر سگ هم که بویه ایخی که چه بزنی؟ الان این چند روز گناه داره؟ آموخته خانه همسایه را بیرن بچه‌ای که مادر نداره بچه‌ای که یه داخل خونه بویه بگه خب یه داخل خونه زنده ایمان زینب صدیق اگر ایخی با دست ایدادت بیای بنای ما یه اشتباه که احسان خرابی به خاطر تبیان این اشتباه مبوخش مادرم این فهمی مادر سنی ری به زینب بزن خب صدیقم من الان سنه در رویده به بلکاری بیرون آما زندان حالا یه مو زندان بهتره باز با این حرف یه زنی حرف نزن یه زنی زور بد ما مادر که با خوبی با صحبت کنه التماست کنه التماس این لعبی کنه صدیقه ایمان رضایت بینی بگی خب قیدی کار نیزنی قیدی کار نیزنی تاج دارم زنده ایمونه کنم یعنی دیگه حرف زینب نیزنی؟ نه ما قولتی حرف زینب من ریز داره اصام که حرف حق نداره به زینب دی قولتی داره قولمی دی؟ قولتی داره زینب نقشش ابای پزده گوش بپیرو هیچ بلالی سینه صدیقه تو مادر بینی من شینه رسیمو من تنیگون به خاطر صدیقه من یه سیکان من 22 سال من بگه خب نه زای ندارم برم نه پیدی ندارم که برم خونه ازاره کنم من پسرتم دلت بسوز سیمو بگه خب من این زن میخوایم میخوام باید زندگی کنم بگه خب اگر واقعا من ایخی واقعا من دوست داری واقعا به فکر منی ترا خدا من اذیت مکن همین جور که من الان فکرم میخوام رضایت زینب بسونم به سیتو بگه خب رضایت زینب بخوام بسونم سیتو دم بیا ای کار کن بیا دست بکش به نای زینب بیا با ما خوب بو با پسر دم که اما از نای خسته من با این دعوا مکنیم یه روانی مادر که به راضی راستی میخوایی دروغ قلی هستم سیکان صدیقه زینب ده الوسمی دوست دارم دوست دارم دست همینه نه همینی خواه چه بلاستم اینو زنده بزنی خراب چه شور نبم سیدی من به راحت کرد من خواستم بچه من بزنی سیپین میشی سیپین زینب فعلا این سیپین دی اصلا سیما فشتو نبیه اما فرد مادر دوستش داری اصلا بیاره بزرگشه مومن ببینی من رسالت نیرو بروی صدیقه دوست نداره؟ چند پسیده دوست نداره الان انتبار لابای ما خون درست یه نبرد آقا فرسیداد بروی اون میخوای ادعایی این نازه زنی خواه هر روز اگه با این دعوا کنیم با این ازای زیرا بینو 500 میلیون معنی فهمی با زور چی دوست یواش صحبت کن هر سال بود غرفت یواش صحبت کن چه کاری بی یواش صحبت کن
هرچی شرن یه داخل سرینه یا چه حقی این داری؟ اون داخل زنده مسیته ایت پامت نشی تی کارتر پامت نشدی نیخوامه یه ما ببره بیرون دوست داخل زنی خواه اگر ایخه با دستی باز دوباره به ماما دعوا کنی نه رضایت چی بینی از این خونه میرم بیرون چیز کاری هم میتری چی؟ باز این کردی من همون زندون لعنتی خو یک کار کن تی کار کنی تی میره شکایت کنی شکایت کت بعد با بس بایونه سیقا سیکون آقا میبسته اون خشک نیخوام رضایت نیرو زینب مومد معذرت خوری رضایت نیرو این فهمید چند بار تشاکر نیرم اما فهمیدی چه اول فرض یه خواهی استثناء کنم و از این خونه نبینم گودینه مخم گوی نخم بیا با تنی گویی نخم به نقشه تو ریزانه بسیارونش زینب بیا با تسبی یه لحظه سب کن یه لحظه آقا ما اشتباه کردیم اشتباه شدی؟ وقتی میلیه دولار 500 میلیونه به خاطر که ابوالفضل دوست داره میره شکایت سن کنه میدونه؟ اگر تو کاری کنی کار چیه؟ میره شکایت شریکنی با این کار چی بیدار نامو زنده با بچه گفتم با 500 میلیون میره داشت چه دوست داره میره با فهمه دوست داشت سیقا به خاطر اینه که به خاطر مادرته ها من مادر نیست ها تو قول شرفی دی تو بگه با خدا با فرزندی قولت بیه سیکون تو قادت قسم نراره بگه خو که هیچ به زینب نگوی چشم ستیا قولی دی که هیچ زمان دولت نیاوار نای زینب هید باز باش سیکون من چشم اول فهم مادت خیلی ایشناسم زینبه بدرونی خدا این دعا دابره ها تو ادا خم درست من مادت خیلی خوب ایشناسم نه من کاری نه من این مادت یه چه عروسمی یا عروسمی بره بیرون عردت عروسمی من بر هیچ بعد رضایت نیرم بره بیرون این بینی تا رضایت برو خوب شم رضایت ایدو پروندن بسته و بوده هیچ نی خیلی یا تا خوبش بستش کنم اما فرزه یعنی مادت نیشناسی؟ از این چند سال که با مادت زیده کنی مادت نیشناسی؟ با همه بشناسمش؟ این نشناس یه زادوجر روانیه این خیلی الان قولی دام قولی داره؟ مادت قسم داره؟ مادت قولی داره؟ ها؟ اصلا قسم داره مادری؟ قول من دا اگه در نینام ایتیال بگو اگه در نینام داده ایتیال بگو اما فرزه من از این خیلی چند وقت علای 8 ماه که عروسی کردم مادت خیلی خوب ایشناسم که لم باش زنده چون ایدونم چطور رفت آلسونه یه سیاست داره باز میخواد با نقشه ایمان رضایت برون پروندهش بسته بود که باز بیا این دعوا بمونه باز بیا این کاره جنگ بامون تو مشناس دروغ مادت مخم گوشم کن یه همش نقشه خش داره تا الان شم خش داره بود توی نقشه چشیده یه و سیاستی خواهیتی مریمان کنه ایدونی؟ مغز تا کار با عزیزون یه همش نقشه شد یه الان ایگه که رضایت ما هم نری بگه خب چه چه؟ ایگه رضایت ما هم نری بگه خب ایگه شکایت ایگه که من تا تو پشت میز بگی خب هیچ بعد میترسون و هیچ کس میترسون بخواد تردید مرکنه میترسون تو چه تو پشت میز بگی خب من هیچ بعد او پرونده بسته نکنم تا یه برم زندون تا بفهمه چیه بارده دست رومو بلند مکنه من اوضاع اذیت نره میفهمی؟ باش من رضا نیام اگر بخوای بگو زینب رضا بره با مدت زربست بین 300 دقیقه مدت اسمی به تو میبرم همین سوی خونه زمان بیرون بخوای بیت کارت کنی بشی لاله زی زندگی من خراب شد تنه به من زراعت شد صدیقه بسن من زندون با من بسم او زال و کلبه خرابه یکی ما او رو بتم او رو سیخت چه الان آود میلو دارن از زندگی من خراب چه الهی لمون چه تا از این همه کاله که دم گذشتی کنی ها
ابا فهم ده خسته و بینم فقط به خاطر تم تا حالا هیچ سبی نه که نه زندگی راست کنم الان بس یا کی چیزم این هم راستی بود یعنی شاید نقشه بود من تا حالا به خاطر تم باز دوباره بیان از این خونه من ده خسته و بدبخت و دست داله و صدیقه واقعا خسته و میتونم بگی خب میخوام با تو زندگی سختی زندگی میکنم شوهرم پشت اون بود دوستش دارم زینب بگو ما خدمت دقیقه از چه عجبی جالا نداشتن خیلی بخوزیم یا خوی بگی راحتی نداشتن کلی هی دم دقیقه آن و نام یا با باز دوباره. حاضرم زهیزی من بفروشم چه خونه برم چیزی یه سخت با مادرت به لاله نبود این زیزه نتن با تو خوشبخت بود ایدونی من نیتوانی هر رو با دعوا کنم دعواده خسته و روانی و کنم این فهمی یا نیفهمی روانی و هر روز با سریعت زنی دعوا بایمون ابای فرز من برای بیرون اصاب نرارم برای بیرون و هیچ برای بیرون این گوله لسی خود خوبه زینب این برای لسی خود خوبه به برای هیچ وزنی را تکر مبینی تو گوله در بس اصلا جنازه من رو بود تعجب خوشبختی کرده من خوشبختی کرم ها زندگی کرده خراب من کرم من زیتون ورد بدن من زندون تو و سی خاطر پیل قرضت بیری سی کردی. ثروت لاله بیری ده من نگوشم سی ثروت پیل لاله بیری لاله برای بیرون لاله سکون 500 میلیون این هدیهشه به 500 طب از میلیون اون بوم زندون 500 از میلیون اون تار من به بوم زندان زور شکنم تا طلاقی نبرم این پاش از زندگی بچش بیرون لاله تنها با حق برای من اون زندون تا همون رو دیگه تداک شبیدی ها کوپید ته زور کوپید شکنم تداک زور شکنم تداک ابو تا خوش هر طور تدرسی همون قرضن عروسی تزور کنی نه خیلی نمه زمان بری این همه موضوع سر او پیلر قرضن تومه و صدیقه من بوش صدیقه وضاحت همه به تابعه زنده مرکبی صدیقه من ما یه خانواده نیستیم ها ما یه ابو خانواده فضل نیستیم. من سیسی تازه بار باید دعوا. صحبت نکردم من هی تازه باید صحبت نکردم این همش این گولی زنه این گوله سی خوش بوده اوای فرد صدیقه این قوله دیگه خیلی بمبری همه دروغه نه اگر من درو کردم تو به من بگی تو نماره من درو نیکنم من درو نیکنم به شرطی چه لاله نباشم مدارا کن باید بگوی باید ابو بخندی فضل سکو باید برای تفریح گه بیاو گه و گوز و گول و چلک تنه ایچه رازش بایلاله طلاق امضا کنی سته مجنه صدیقه راستی بود نه صدیقه نواری تو سیدو راستی زینب بود زاید دازه نخونمون اوای فرد به تم زندان بی مجبور بیا بچه زندون ندیدم تو کسی نمانی به زندون تسی پیل آقا بیری فرد، سی من پیل زندون هر نمی‌رم. کاری هم بکنی من زندون یه دیره صدیقه او کت مادری مانی تو سیسه تا ای همه وقت خدتم بده کاری کردی که اصلا ده باور نیکنم حرفت باور ندارم هرچی حرفی زنی گم دروغه درو نیکنم خود بتیدم خودت ایدم چه من کاری داری ناشته بود صدیقه او من هرچی من صدیقه کنار صدیقه صدیقه سیکن تم دم به حرفت باور نیکنم تا هر روز خدای مزام زینب یا گوی مال ازیدی کردی چه درسته. و در تیرو تیه در اسام زینب! نمیتونی با تو من روانی کردی زینب مدام وقت ندارم من در بیشتر وقت من ندارم بیرون من باید در وقت نور سیسه آدم باری کنی که در روز وقت داشته بود سیسه بر رفت داری کنی سیچه یه بتونم اسم زینده تسی پیل بیری تسی پیل بیری دیگه. تو سی پیل بیری کلاله نده بمو سیپینو ها. همون لاله بی سر قصری همون لاله ولی بدن زندون سر لاله 100 میلیون پی دارد تو نمه زندون او بدن لاله ها. نیخواسته با فقط زینب. آزادی بی زندگی مونه زینب. خراب کردی سیپی رفتی زندگی که تا خراب کردی زینب. الان همه خیلی موضوع سه قدر روانی کردی ده دیمونه هم کردی ابای فرد دار سیده بکن مشی نامه چیز ابا فاسو من میتونم. نیکا بای مادر تیماس مو هی بیر بزنه من به هیچ ورزانی و بای من زینب نیتای رضا داری باید رضا بری سیسه رضایت بری سیسه بر رضایت به زوری بری دای به نه زوری بری دای دوییتون واسوس فشار پا میاد دوی دور فشار دای سیکون دوییتون بگه خو سه خو بگه خو آقا درست متنم زندون وردم همه گناهت من ای کردن بگه خو وقتی که ما ده تا دوردانم اون رو از دوش تا حالا یاست من هیچی من از من آغوش گرفته بیتامی الان
بابا اوسه فکر جان حتی با هم موسم فکر کار تا بکردی که میبری با زینب بیکارم بکردی با اون زینب امیدی کارم بکردی تو دست کار نیچشی تو دوری نخیر کشی که رضایت امام رسولی با دوباره بیای با ما دعوا کنی از این خونه پرد بکنی این مادر که روانیه و هیچ وقت زن عوض نیم این رفتار هم و هیچ وقت نفرازه هیچ دشمن منه یه دشمن منه دیشی خواب از زرد زرشی چند زرد کنه میدونه تو دلتی خواه انتقام صدرابه سیکون از این خونه سیکون برو تو فعلا برو تو حال حوصلت ناورم اما فرضا نومنه برد آبوا بیرون تایی نه خام درستی کنم بیت که بنام زینب متنم دوست دارم زنده من خیلی خراب شدی خواهش نمرو زینب همیشه باش بررفتاری که دیگه زینب چه بریتی چی بی بخشم اصلا نشتم من بخاطر تبی بخشم معذرتی خواه اشتباه کردم الا برا با تو مزامونه و بخیر روز آرامش داشته مزامونه و یه خمو کارشی کنی درستی نمیدی باید آدم بررفتاری کنی نبیاد تا نمیونه حق نمیدی برو حالا هم زنده بزنی خراب شد چی خیلی زاید نیرو زینب برا تو ده برا تو دیگه خمو یه کارشی کنو وای صحبت کن بزن تالاش هم زنده مزده خراب شده بازم سسرای بدیش کن بدیش کن هیدا عزیزم قربونت برم تا روانی خراب آده بسا جونی ما هر روز جنگ دعوا ماش عادی ای یعنی خانم دایی فاطمه توی دور به حرکت بره ولی زورش نزن نزد داشته یاد خانم پای زینب بذاری داغون که دیتر نگفتم حقش بی سی دیگان بلا و سرتی حالا ازو چه طلاق داها ایفانی هایی سراكني اصلا سراك مغزمه بديش استا و بیه دست صدیق لالا بابا قطعی چه هی اصلا با مادر هی حتی گوده مادر تکنی تا خود مادر تنی دوستی بینه بو همونه هیا بامون دعوای کنی هی زنگی دعوای کنی اما فضا ما اصلا میخوام تو با مادر صحبت که من او بلالی که سر ما او من بیار رفته من فراموشی جلو که اصلا هیچ وقت نه با مادر تو بخشی ایدونی هیچ کاری سیستم اینو الان قصه چه پای مدام و اینو بیریش کسته قصه مادر اگر مادر نبی زنده مو خرامت لاله میرم زنده الان ما چیزی نبود لا زنده خوب باید داشت نوسه تا ای باز میدونم الان شب تا روز لیشتی ما بخوسیم شب تا روز اومد دنبالی ما بیاد رضایت ببینه من مشینه نامتی تو ما قولتی دام بیا آرام خوبی گویم قولتی دام بخیر رضایت بیا بام و مادرت بام این کنی صحبت بگو رضایت بقدر بگه ده عمره عمی سلبت کنه ایدونی خب زینب مونه یا بام میگه قولی دام که ده آرام درست یا بون ده قولی دام که زیتی زینب مگو سه اوسه تا هم باوری کنی ها
یعنی خودی نمیشناسی؟ خود چند سال که مادرتی؟ مادرت میشناسی تا ما بعد بگم؟ میدونی مادرت چه بلای سر ما بود؟ یا بیا تا راه تبرزات تاش برم تا او پرنده دستی همیشهی بسته و بها بگه بیشتی تا روزات برم سرمی بلا سرمی نبا حقش باید شکایت دنبالش زینبو چه صافت روانی حکیمه بگه آسمان اما فازه اون تا الان شمس کن تا الان شمس رو کرد هشیمه یاسمن هم خیلی اما همچی مادر روانی چه میسازه بودی رو میخواد حقش باید شکایتش کنه دوست نیست و هیچ وقت هم قضاوت نکنه تا میخواد غلط با کردم که زندگی نمی‌سینه که همش در چنار گیری اینه در آغوشی جوری با فرضی در آغوشت دیگه نامومه پاشه که کسی بازم زونه با فرضه من همسه تو اگه تو مسیده با ارزش نیست همش اینه در آغوشی جوری با ارزش نیست با فرضه با فرض خیلی کار کنی به فردا پلیسیان میرم بگی خب فردا پلیسیان رو هم 100 میلیون چیز آمد جلو عاشق دیام چی کار کرد و از زندون آورد بیرون یه بار نام بی ملاقاتی تو او 100 میلیون چیز خان دام جلو آورد خب راست من از زندون آوردی بیرون ایما قرار بی هستان موزر یه سخت زندگی همش بده نه معروف نه آخوش بجوری من همسر تو هم تا الان شما از دون آب زندگی سکون تا زن می‌بینی ما قرار بی با هم زیر یه سخت زندگی کنیم چه همش در آغوش بیا خو نه چی بیا زینب بس ایگون بوی ازی باشه بهش با فرضا حقش بی با همین کارا سری حقش بی ازی من ازی تعدیل ما ترسی من همسر کن فردا پلیسیان رو برو بیا یه کاری نبی که با زینب 100 میلیون بابری چی نام جلو 100 میلیون ایگون تامنا دیده تامنا دست خالی چسیفیده تامنا نه قولی کی مادم چی بی قولی کی مادم خدا چه همش بره در آغوشی وای قولی کی مادم چی بی با فهم قولی کی مادم ما سه نفری زیر یه سخت زندگی کی نه بیای برای با زینب دعوا با فرضا اصلا ابوال همسر کنم ابوال تعدیده همش نمی‌ترسی بره تا یا در آغوشی چسیف چستی به اسم تو دوستم دارم من همسر مثل روانی لاله خانم اون زینب زبانیه چه صاف با خیلی کار انجام بده فردا پلیسیان برای پلیس هم بیا پلیس سگی چه صفت آشقاتم نفت بزنید دریاره تامینو این کارو که با فردا پلیسیانو 200 میلیون با ویدیو تامنا یه کار بزنید دریاره بگم نه بیا از خب مثلا یه حرفی که تازه اومد گفت مثلا چی بی یعنی ما این تعریف به خاطر تو دوست داشتم 100 میلیون نام جلوت اومد بیرون یعنی که مثلا دوست داشتم 100 میلیون نام جلوت نام در آغوش زینب خود چه مثلا بگی تا الان همه وزو باید زندگی کنم این همه سیته بگم زبونی متسیره بگی تیار روانیه زندگی من خواب شدی و هیچ و تریده تا هیچ نیست اصلا این خاطر نبی تردید کنی چون مثلا جبره انو باول خونه در آغوش بجری باش بگو بخندی دعواش مکنی ایمان سیکنی چه بدبختی کنی چه خاکی کنی مثلا زینی عزیزم ایمان چه خاکی بریدم مثلا این آمد چه خاکی بریدم مثلا چه خاطر کنی همون اولی که رفت امضا شدی قرار باید عکسی نبود زینبو الاس خمو الا ایمان باید یه خونه ای خب مثلا علایه هایی که چه مثلا تدید چه یعنی چه اونا بگم چه ایگه تمنه دوست نیوری ایگه تمنه دوست نیوری ایگه تمنه دوست نیوری همه زینب دوست داری نیه در آغوش محب همه شرفین گوشی جبه نیا روایت استخاله سلیره این سری هم زینبو خود داری که ایگه مدام زندگی دنیا هم که روزات تشمه یه هیچ بامونه آئی باید فضا اس رضاعت هیچ وقت تیم میاد بگه صدیقه بره مادر حقشه باید بره مزندی هی مگه رضاعت بره به نبی ترسم یه بلای بسرمون بیار یه بدبختی بسرمون بیار ما تا وقتی تکنوم هیچی میترسم این لالن که الان اومدی فقط نتردیش بابی و شکایت کن ایران شکایتی کنم چون مثلا یا من در با ازای پیل این چی بریم بدهی
پیچ بریم یا من در آغوش جره یا شکایت کنم این تبدیل هم در خشی خیره عزیزانی نقشه هم صدیقه تالا ناراز زبونه چه برای تیت نکن دی تا همیشه با منی همینه در آغوش جره ای قدر زحمتی کشیستیم که زیر تفان خواه بو هی و قصیز سیاست روزای کنیسی تو خود یعنی میفهمینونه؟ کارسون هم یه نقشه بودی خاصی تو گوش دیکنی رفتن او فبرای زای باید تا پنک یه بشینی خسته رو بید زینبو باید یه کاری کنیم باید یه زاین پیدا کنیم که دور از زینو بود باید یه خونه اداره کنیم ای ما هر بسیم داخلی خونه باز هر روز همی آشکاسه دعوا خب باید یه زاین پیدا کنیم بریم یه زای خاچی کنیم مثل مویه خونه اداره کنیم که دور از زینو بود اینو یه بدای بسته مویاره ترسان برای شکایت من هکنه بگی بیای 100 میلیون بری وسمع في 100 میلیون نه برو هیچ غلطی یا کنن موزیدو بعد دخت میکنن و سخت تنهای مونیرو و سی بدای بس اختیار همون با یه زاین پیدا کنیم دست نمیزده با کوپی وقتی همچی مادهی داری باید بسوزیم و بسازیم باش سکنیم زینبو الان ایما زنده ازیرو بازون مودونی بازی کنیم زنده ای تی صدیقه آهم نفهمی کاش این کامل زودتر خوب بود تا به شرعی تا راه دو زینبو در همونی نمگه زینبو خب باید داریش باید درستش باید خونه ازاره کنیم که دور ازیرو زینبو خمونه باید من این خونه زنده الان خمو دوریم بازومو هر موقع ممکنه صدیقه برای یه اراضی او باش بیاره ایده خمونه زوگویی کیف کنه باز باید رضایت زوری و تو بسونه بره نازی بعد دخت ممکنه یه از این خونه بون بید کامل تو پشتینی هیچ غلطی میکنه این تبدیل لند کابومش و دختش زینبو میترسم نکنی داله صفرا بدي سجاري يوم براتشي كمان من الكنيسة اللي خلنا نسوي براتشي كمان من الكنيسة أنا بين هذا الجدوم وستع يشتغل تيجي تينا هیچ غلطی میکنه فقط خواستم تعریف کنه چه دوستش داشته بود چه اذیتش نکنه این هم راست میگه خامنه تعدید کنه نمیشه بگی زینبو باید یه چیز فکر کنیم باید یه کاری فکر کنیم یه چیزی فکر کنیم که از این خونه برن یه خونه ازاره کنیم دور از این وحشه یه بدای وسن موتیاره یا خدای نکرده یا بینی فردا نیا بوی و صدیقت الان صدیقه مالی بیرون چینه خیلی متداری یا بدای وسن تیاره همون باید کاری کنیم از این برن یه خونه ازاره کنیم تو میگه میگو صدیقه خوبی رفتار ارزوی همین نتیجه که نباید گوش کنیم این ماده یک سیاست داره این نمیشناسی من حالا بگو اینو از ما و تابرم تو ما بابر یه خونه ازاره کنیم یه چیزی کنیم یه بدبختی خاکی کنیم بسم یه بوی میره دست میونه دست بوی میره دست میونه دست زینبو خب با یه زاین پیدا کنیم یه